با درود و احترام خدمت همه شما دوستان عزیز و هموطنان و همزبانان محترم. امیدوارم که در هر کجایی که هستید سلامتی و تندرستی همیشه همراهتان باشه. رضا ناصری هستم، میزبان شما در قسمت دوم از سری برنامه‌های صحت و زندگی. تحقیقات زیادی در مورد سلامت روان انجام شده که ثابت می‌کند بسیاری از افراد در مراحل مختلف زندگیشان با مشکلات روحی مواجه می‌شوند. این مواجهه یک مسئله طبیعی و عادی است، ولی ادامه دار شدن و طولانی شدن مشکلات روحی اثرات بسیار زیانباری دارد و در صورت عدم توجه شرایط افراد رفته رفته به مرز بحران میرسد. با وجود اهمیت بسیار زیاد مشکلات روحی، متاسفانه این مسئله تا هنوز در سایه پنهان است و علت این امر نیز ناشی از ننگی است که نسبت به بیماری‌های روانی در جامعه به وجود آمده است. در جامعه ما اغلب کسانی که درگیر مشکلات روحی هستند متاسفانه با شرم و خجالت آن را مخفی می‌کنند. در برنامه امروز راجع به تأثیرات استیگما یا ننگ در افزایش یافتن مشکلات روحی با کارشناسان و مهمانان برنامه صحبت می‌کنیم. تلاش می‌کنیم که به این سوال پاسخ دهیم که چگونه می‌توانیم استیگما یا ننگ را در مواجهه با مشکلات روحی و روانی از بین ببریم و در نتیجه جامعه سالم‌تر داشته باشیم. در این قسمت از سری برنامه‌های صحت و زندگی میزبان آقای دکتر طاهر فروتن و تعداد دیگری از متخصصان هموطن خود هستیم. آقای فروتن سالها تجربه کار در بخش طب عمومی در کابل را دارند و همچنین سالهای زیادی به عنوان روانشناس در استرالیا کار کردند و مصدر خدمت به جامعه شدند. آقای دکتر فروتن خیلی خوش آمدین در برنامه صحت و زندگی. تشکر، خوشحال هستم با شما هستم. سلامت باشین. آقای دکتر فروتن چقدر در جامعه ما موضوع عمومی در مورد صحت و سلامتی روح و روان است، مسئله صحت روح و روان جدی گرفته میشه؟ متاسفانه خیلی کم. در این مورد شاید دلایل زیادی وجود داشته باشه. یک از دلیل عمده این مسئله است که درک نادرست از صحت روانی وجود داره. شما شاید متوجه باشین در افغانستان و خصوصا در دهات‌های افغانستان مسئله صحت روانی یا امراض روانی مثل سایر امراض بدنی یک چیز طبیعی شمرده نمیشه. علت از این را به چیزهای بسیار ماورای طبیعی ارتباط میدن. کسی که دچار مرض روانش احتمال داره میگه جن زده شده باشه، ارواح خبیثه در حلول کرده باشه، نظر بد شده باشه، جادو داده شده باشه، یا یک عمل زشت را انجام داده باشه در گذشتهش کار دچار مسائل شده. اینی کاملا برداشت‌های غیر علمی و غیر واقع بینانه است. education در کمیونیتی ما نیست. مثلا چی رقم یک کس را educate کنیم، چی رقم awareness برشون بدیم، یا در کدام سرویس available است در کمیونیتی ما که برن اونجا کمک بگیرند. موضوع دومی دیگه است که امراض روانی متاسفانه هم با یک مقدار شرم و احساس شرم و ننگ یا به اصطلاح استیگما میگیم امراض. این را میکنه به یک شاید یک آدمی دچار روانی میشه ضعف فردی داشته باشه
یا یک گناه را خطای بسیار جدی را مرتکب شده باشه که آمده دچار این مسئله میشه. روی این دلیل کمتر این مسائل در مورد صحبت میشه، کمتر جدی میگیرن، کمتر کمک میگیرن. حتی بسیار موقعات داخل خانواده فرد کوشش میکنه که پنهان نگاه داره. و اگه میفهمم یک ننگ داریم به بارش در کمیونیتی ما، میشرمیم بس گپ زدن در بارش یا قبول کردن که من مشکل روانی دارم. از خاطر مردم شاید بگه که نفر دیوان است یا فکر کنن که کمزور است. از خاطر گفتن که من صحت روانی بسیار خوب است، من هیچ پرابلم ندارم، یک نشانی قوی بودن دیده می شود. و از طرف دیگه زندگی سختی که مردم ما داشته، اگر احساس غمگینی و اضطراب و تشویش و مسائل برشان پیش میشه، میگه جزء لازمه زندگی است. البته این یک چیز طبیعیه، طبیعی میدونن، در حالی که تا مقدار بله طبیعی است، ولی اگر از یک مقدار معین بگذره، مدتش طولانی تر شد، شدتش بیشتر شد، در اون صورت است که مسلماً این نمیتونه طبیعی باشه. در اون صورت است که باید کمک خواسته شود در صدد علاج برای. بیشتر مردم ما مثلا میگفت که لازم نیست، ما خدا رو شکر خوب هستیم، کوشش نمیکنم مثلا مسئله را طوری که هسته ببینه تا او سرحدی نرسیده که یک زمانی مثلا یک نفر از شدت پانیک مثلا یا از شدت افسردگی در یک گوشه مانده دیگه بلند شده نمیتونه. البته این خیلی قدامت تاریخی داره که مردم ها مثلا برای پیش ملا میرفتن، قصه هایشان رو میکردن، ما این مشکل دارم. البته اونا بعدا تعویض نویسی میکردن و این چیزها. اینمی درک و اینمی دید در جامعه ما کمتر وجود داره، به او اساس بیشتر در صدد کمک نمیبره. نتیجه از اینکه کمک نمیگیرن چقدر میتونه خطرناک باشه برای فرد؟ نظر به اینکه دچار کدام نوع تکلیف است، تأثیر ناگوار خود هر کدامش داره و درجات بسیار متفاوت. اولا میسته که کارکرد یک فرد فوق العاده پایین میه. فردی که دچار امراض روانی یا ناراحتی‌های روانی است نمیتونه به طور کامل از اون توانمندی و ظرفیتی که داره استفاده کنه. کل چیز برشان سخت می باشه، از خانه بیرون برآمدن نمیتونن، مثلا نان خوردن نمیتونن، خو کردن نمیتونن، زندگیشون کده زناشویی خراب میشه، کده فامیل، کده اولادای خود سی پرنتینگ کردن نمیتونن. موضوع دیوم است که زندگی خود شخصا لذت نمیبره. با اون ترتیب زندگی رو برای خانواده خودم مشکل میکنه. از نظر رفتارش طور مثال بدخلق میشه، کجخلق میشه، بدرفتاری نشان میده. این مسائل هم در کارش تاثیر منفی میگذاره، هم در خانواده تاثیر میکنه، در روابط فردی و زناشوییش، در تربیت اولادها، در مورد عواید کاری، تمام این مسائل که از نتیجه منفی وارد میکنن. و ثابت شده که گوشه‌گیری زیاد متاسفانه باعث زیاد شدن مشکلات روحی میشه. به دلایل از که شخص به این باور میرسه که من نتونستم این کار انجام بدم، من نتونستم در کار خود موفق باشم. بنان هر چقدر در این کارها، در رفتارهای خود گوشه‌گیری اختیار میکنه، باور از اینکه در اون کارها موفق نیسته و با ترس‌های خود نمیتونه روبروش نه زیادتر میشه و حس ناتوانی و ضعیفی در شخص میتونه رخ بده. همینجا بسیار افراد میبینید با از دست دادن کارش دچار دپرشن و افسردگی میشه. موقعیت اجتماعی داشته از دست میده، دچار دپرشن میشه. رابطه خانوادگیشان برهم میخوره، دچار تکلیف ناراحتی روانی میشه. بعضی اوقات تنها یک زمینه کافی است که یک فرد دچار اختلال روانی کنه. بعضی امراضی است که در صورتی که علاج درست نشود در موقع حتی در معیوبیت دائم و یا یک خدا ناخواسته به خودکشی مسائل منجر شده و منجر میشه. یک ذهنیت نسبتا منفی وجود داره راجع به شرم، استیگما در مواقعی که فرد دچار مشکلات روحی روانی است. به نظر شما همین مسئله شرم، استیگما چقدر روی ازی که مردما نمیتونن راحت پیش مشاور برن، در زمانی که نیاز به کمک دارن نمیتونن برن از کسی کمک بگیرن چون احساس شرم میکنن، چقدر باعث شده که میزان مشکلات روحی روانی در بین جامعه ما زیاد شود؟ خب مسلما وقتی آدم مشکل درش ایجاد میشه، مریض میشه، بعد دکتر و با معالج و درمانگرا مراجعه نمیکنه، تکلیف باقی میمونه و شدت پیدا کرده میتونه. حالا همین مسائل استیگما، مشکلات زبانی و فرهنگی، دید نادرستی که داره، با تمامی اون مسائلی که وجود داره سبب میشه که یا نرن و این زندگیشون رو تاثیر میکنه. تاثیر از این متقابل به خودش محدود نمیشه، به خانوادهش منتقل میشه. افکارم، احساساتم و رفتارم
نرمال نیست، طبیعی نیست. طبعا در خانواده خود به افراد که دور برم است رفتار متفاوت میشه و این تاثیر متقابل میگذاره سر اونا. ننگ در کمیونیتی ها نشان داده شده وقتی که علم باره صحت روانی منتل هلت زیاد میشه، ننگ در ما کمیونیتی کمتر میشه. بسیاری افراد فکر میکنن که اگر ما بگویم تکلیف روانی دارم شاید به ضعف به متلقی شدن. مردای ما بیشتر در این مورد به مردانگیشان یک مقدار خلل میبینن که اگر بگوین من دچار مثلا افسردگی هستم یا ناراحتی دیگه یا ترومای ناشی از جنگ PTSD و مسائل دارم، معلوم میشه که یه آدم بسیار غیرت کافی نداشته که به این مسائل دچار شده. بخصوصا افرادی که موقف‌های خوبتر داشته از نظر اجتماعی، درآمد خوبتر، وظیفه خوبتر رو با خود بیشتر مرد حساب میکنن. اونا از این سبب این یک مقدار برایشان مشکل شاید باشن. یک چالش عمده دیگه که ما داریم در فرهنگ ما، برای هر شخص ما یک تعریف خاصی داریم. مثلا شما طفل هستین چنین باید باشین، شما زن هستین چنین باید باشین، شما مرد هستین چنین باید باشین. تعریفی که از مرد ما داریم همیه که مرد نباید درباره احساسات خود صحبت کنن، مرد باید قوی باشن. یعنی صحبت کردن درباره موضوعات روانی، مرد یعنی اون نشانه ضعف میبینن که یعنی که از علائم ضعیف بودنشان هستن. تجربه شخصی ما در موسیقی کار میکردیم مثلا را زیاد میدیدیم. افراد در بیرون در زندگی در جامعه خود، در افراد خود میدیدیم که وجود دارد، تکلیف دارد، ناراحت است. متفاوت شکایت‌های هم از خانواده‌اش میشنوید، از دوستایش میشنوید، از دور و برش میشنوید که رفتارش چه رقم است، خوابش درست نیست، رفتارش درست نیست. کاملا تغییر کرده. میگه فرد نیست که قبلا آدمی خوش، خندان، خوش برخورد در خانواده با دوستا و اولادا، ولی حالا کاملا متفاوته. ولی که برش گفتم میشد که برادر متوجه هستی که کم بیش تکلیف داره، کمک وجود داره، باید کمک بگیری. خب حاضر نمیشدن که چیز طبیعی است، یک زندگی آمده رفت میشه. ما منتظریم که تا شدت یک مریضی زیاد نشده، مثل که جراحت را ما میبینیم، دیدن یعنی درد دارم، ندیدن یعنی ما درد ندارم، ما درون خود را نمیبینیم. ولی زمانی که میایم خود میشینیم که چقدر ما مشکلات، فهرست مشکلات دارم. ما در کودکی چه آسیب‌هایی دیدم، به خصوص کسایی که از افغانستان میآیند. افرادی که ویزای موقت داشتن متاسفانه تعداد زیادشان حاضر نمیشدن که برن، به دلیلی که بعضی‌هاشون که رفتن خب در جلسه مشاورت چی میگذره. اولین چیزی که اونا سوال میکنه باید یک معلومات کامل از تو به دست بیاره. چه شرایط زندگی داشته، چه مشکلات را طی کرده، کجا بوده، تمام مسائل. بعضی افراد به این نتیجه میرسن که اینا ما رو دوباره همون سوالاتی که در ایمیگریشن مطرح بوده همین دوباره میکنه. امکان داره یک ارتباطی بین اینجا وجود داشته باشه. ترس از اینکه ما بازم چیزی گفته باشم اینجا این چیز دیگه متفاوت بگم سر کیس ما تاثیر بذاره. همون چیزایی که میگرشن پرسیده دوباره این سوالات از ما میکنه، کجا بودی، چی بودی، چی مشکل داشتی، چی پیش آمده. در حالی که یک مسئله فوق العاده طبیعی است، یک درمانگر باید بفهمه تو چه مشکلات را طی کرده، سیر زندگی تو چطور بوده تا این بتونه به یک نتیجه برسه که تو چه مشکل داره و چرا داره. اما رقم که هر دکتر دیگه وقتی که میره پیشش اول سوال میکنه خب ناراحتی تو برای من بگو. اونا که ساده تر است، بخاطر اینکه علل خاص خودت داره. ولی امراض روانی کاملا عوامل اجتماعی بسیار وسیع داره. مردم فکر میکنه باید من یک جی پی رو ببینم، بزو بر ما دوام میده، اونمو دپرشن و انگزایتی مرا جور میکنه. انوزم در استرالیا ایون کسایی که در اینجا زندگی کردن استیگما منتل هلت زیاد دارن، نمیخواین یک کس را ببینن، نمیخواین فامیلیشان مثلا بفهمن که این یک پرابلم داره یا مثلا انگزایتی داره یا اولادش دراگ و الکل پرابلم داره. دپرشن طور مثال بگوییم یک عامل نیست، علتش عوامل بسیار متعدد است. اینا یک کانسلر یا مشاور باید تمامی مسائل بفهمه، سوال کنه دقیقاً درست تا اینکه بتونه درست هم کمک کنه. و دوستای ما این مسئله درک نمیتونن، همشهریای ما متاسفانه فکر دیگه چیزا میفتن. به این سبب کمتر تمایل نشان میده که برای کمک بگیره. البته یک نکته که به نظرم قابل اهمیت ایه که تا همین امروز بین جامعه و کشورهایی که میشه بگیم که کشورهای مدرن و پیشرفته و توسعه یافته اند، همین مسئله کمک گرفتن تا حد خیلی جا افتاده، ولی نه در حد خیلی زیاد. نه. در بین جامعه و مردم ما چقدر جا افتاده؟ بسیار محدوده. اول مسئله چیزی که ما و شما در جامعه سنتی خود در افغانستان
اصلا چیزی به نام روانشناسی و روانشناس که در بیرون وجود داشته باشه که مردم مراجعه کنن، نه. تمام کاراش پیش متخصص عقلی و عصبی یا حساب سایکیاتریست. این واقعا چیزی به نام روانشناس وجود نداشت. اگر کسی مثلا 5 دهه عمر خودن در افغانستان یا کشورهای تیر کردن که صحبت کردن درباره مسائل روان درمانی بسیار عام نبوده، نورمالایز نبودن، صحبت نشدن، اونا اصلا عقیده ندارن که بیاین صحبت میکنن درباره مسائل روان درمانی. باز اونا دوباره برمیگردن به مو فرهنگ دارن تلاش میکنن که مدوا یا دوای اون مشکلات روانی را از مابین فرهنگ یا از مابین دین پیدا کنن. این چیز کمتر شناخته شده بود یا رایج بود که مردم برای پیش یک روانشناس، یک مشاور یا کانسولر و کمک بگیره. در نهایت مثلا که وقتی مشکل زیاد پیدا میکرد شاید پیش کلان فامیل و یا یکی پیش ملای مکتب خود میرفت. چون برداشتی هم که داشتن میگفتن از عوامل بیرونی و ماورای طبیعی است، نماینده عالم بالا هم آخونده که در قریهشان هست، میرفتن به اونا تعویض گرفتن و دودو گرفتن و تخم شکستاندن و در زیارت رفتن و در زیارت خوابیدن فوق‌العاده معمول. حالا چی؟ حالا بعد از گذشته تقریبا یک دوره بیشتر از 20 سال که میتونیم بگیم یک دوره نسبتا جدید افغانستان بود، این مسائل چقدر تغییر کرده؟ تغییر کرده، ولی نمیتونه آدم بگه که ذهنیت عامه در مجموع تغییر کرده. در سایر مسائل هم شما میبینید بسیار افراد منتقل شده، آمدن لباسشان تغییر کرده، سبک زندگیشان تغییر کرده، شاید مدل جدید باشه ولی از نظر فکری تا هنوز موندن در اون مرحله‌ای که بودند. در مسائل روانی تا جای رقم. بسیار وقتا در جامعه ما یک کسی که یک مشکل روحی روانی می داشته باشه، مردم میگن مشکل روحی روانی نیست، یک 4 رکعت نماز بخوان یا بیرو یک هوای تازه بگیر جور میشی. حتی افرادی بودن که بیشتر از اینکه مثلا کمک بخواه برن پیش دکترشون یا مثلا روانشناس و یا کانسلینگ مشاوره مسائل، نظر و نیاز و مسائل را روی دست میگرفتن. عد علم برو دستمال بسک و دعا بگیر. مجلس های صلوات بسیار رایج شدن که به این منظور باید مجلس صلوات بگیرن و خصوص در زنها متاسفانه این چیز دید بیشتر است و بعضی ها به می اساس بودن که زیارت های بیرون کشوری را در نظر گرفتن که باید برن. یعنی برای اینکه مشکلات روحی بخاطر از اینکه مشکلی روانی دارن کمک بخواه از یک مرجعی که میتونه معتقدن که شاید علتی چی نداشته باشه، از یک مقام بالا ماورای طبیعی است، کمکش هم باید از اون ماورای طبیعی بخواه. این افراد میشناسیم که به این متوسل شدن، سفر بیرون رفتن، خب مربوط به شرایط زندگیشان میشه، با محدود بودن، با محدود بار آمدن. بعضی از موانعی که ممکنه باعث شود که یک فرد نتونه پیش مشاور بره کمک بگیره، خیلی خلاصه اگه بیان بکنیم چی موانعی در بین جامعه ما وجود داره؟ متاسفانه اول مسئله همیشه که زیاد شناخته شده نیست. مراجعه به دکترای دیگه تقریبا آره نهادی نشده یا یک عام شده در جامعه ما هم که تکلیف‌های جسمی پیدا کرد که سابق پیش ملا میرفت و دوای یونانی و مسائل دیگه داشت، ولی اکثریت قاطع جامعه هم از درستا هم در شهرها به دکتر مراجعه. ولی در مورد تکلیف‌های روانی تا هنوز در افغانستان زیاد این مسئله جا نیفتاده که وقتی که ما تکلیف روانی پیدا کنیم پیش روانشناس باید بریم یا پیش متخصص اعصاب روان باید بریم. اول این ذهنیت را ما باید سرش غلبه پیدا کنیم. البته این یک مقدار آگاهی کار داره. در خیلی جوامع مثل افغانستان متاسفانه معلومات وسیع و دانش وسیع هنوز ایجاد نشده که بتونه اونا درک بکنه که اهمیت روح و روان برابر اهمیت و حفاظت از جسم است. تکلیف روانی عیب فردی نیست، ضعف فردی نیست، اما رقمی که سایر امراض علل خاص خود داره. یک کسی که دچار سرطان میشه ما ملامت نمیکنیم که چرا سرطان گرفته. مرض قلبی پیدا کرد ملامت نمیکنیم که چرا مرض قلبی داره یا زخم معده داره. امثال مسائل به ما ترتیب عین مسائل همین مسائل روانی است. وقتی یک فرد دچار مشکل روانی شد علل و عوامل گوناگونی وجود داشته که سر فرد تاثیر گذاشته و سبب تغییرات شده و مرض روانی را سبب شده. از این سبب باید کمک بگیره.
یعنی ما یک جامعه هستیم که بیشتر حالت کالکتیو یا دست جمعی را داریم و کوشش میکنیم که رفتارهای مشابه و متحد داشته باشیم، اما متاسفانه مردم خود مقایسه میکنه با دیگران. گاهی وقت قابل درک است به دلایل اینکه میخواد از کسی دیگه عقب نیفته و یا از دیدگاه کسی دیگه به دید منفی نگاه نشود و اگر به دید منفی نگاه شود ممکنه یک روزی اگر نیاز به کمک داشته باشه او افرادا کمکش را نکنه. ما شردان آب خراب شد باید از کی کمک بگیریم؟ خب میریم یک نل دوان رو میاریم که باید کمک کنه. دندان ما درد کرد میریم پیش دکتر دندان میریم. همچنان اگر از نظر روانی دچار مشکل شدیم باید پیش یک روانشناس یا روان درمانگر یا یک متخصص اعصاب روان باید مراجعه کنیم. طریق طبیعی مسئله است. بسیار عالی. به عنوان آخرین حرفتان اگر که توصیه‌ای داشته باشین برای بیننده‌ای که ممکنه شما رو ببینن. توصیه که من برای دوستا دارم میسته که همه ما دچار مشکل روانی میشیم. در زندگی هیچ کسی نیست که دچار این مشکل نشود. این ناشی از ضعف فردی نیست، شرم نیست. هر مرض از خود علت و عواملی داره. تکلیف‌های روانی همچنان علت و عوامل خاص خود داره. وقتی که دچار این مسئله شدین بدون از احساس شرم، بدون احساس ضعف باید کمک بگیرید و کمک اینجا بدون کدام مصرف زیاد برای شما آماده و مهیاست. صحت روانی را جدی بگیرین، امی ننگ و شرم را پس بانین، باره استرابتان، باره احساساتتان گپ زدن جای شرم نیست. یک کار مشکل است مگم آدم را قوی تر میسازه. اگه فکر میکنین که کمک نیاز دارین، یک دوست، یک فامیل، یک پروفشنال روانپزشک کمک بگیرین. این کمک هم کاملا محرمانه است. یعنی وقتی که شما پیش یک روانشناس یا متخصص اعصاب میرین این مسائل خود مطرح میکنین، معنای این نیست که جای دیگه این مسائل افشا میشه. تنها میمانه هر موضوعی که شما بگوین ولی هر قدر خصوصی هم باشه میمانه بین شما و بین او فردی که به شما کمک ارائه میکنه. اگر به ترجمان ضرورت باشه برای ترجمان هم مقید است که تمام این مسائل کاملا محرمانه نگاه کنه. یک از راه‌های دیگه‌ای که دوستان میتونن به این خدمات مراجعه بکنن کارهای گروهی و اجتماعی است. به گروه‌های حمایتی و اجتماعی که از طریق کمیونیتی‌ها هست به اونا بپیونده و از طریق ما پیوستن به گروه‌های معلوماتی و اجتماعی کمک میگیره و درک میکنه که این شخص تنها نیست. خیلی کسای دیگه هم استرس و مشکلات‌های دیگه‌ای از این قبل داره. در واقع در کنار هم بودن و اما مسیر در کنار هم دیگه طی کردن میتونه آسان‌تر باشه. بعضی مواقع بعضی تکلیف‌ها هست که رفع میشه با یک اندک کمک یا بعضی یک مدت، ولی بعضی تکلیف‌ها متاسفانه نه. هر قدر وقت دیرتر بگذره شدیدتر شده میره، بدتر شده میره. لذا بهترش همیست وقتی دچار مشکل شدیم کمک‌های فراوان اینجا وجود داره. مؤسسات بسیار خوبی وجود داره که میتونه کمک کنه. بسیار خوب. خیلی هم تشکر شما آقای دکتر فروتن. ما فقط بیشتر شما جوانا را می‌خوایم در ارائه خدماتی که واقعا خیلی مهم مسئله است، بخصوص در شرایط فعلی که جامعه ما در مجموع جامعه افغانی قرار داره. ارائه خدمات میتونه خیلی راهگشا باشه و خیلی هم موثر باشه برای اکثر افراد. ان شاء الله حتما. تشکر. و شخصا خیلی خوشبختیم که همراه شما گفتگوی داشتیم و باز هم سپاس و تشکر از همه دوستایی که همراه ما بودید. همانطور که گفته شد وجود استیگما و یا ننگ و شرم در مورد بیماری‌های روحی یکی از مهمترین موانعی است که باعث می شود افراد در مواقعی که دچار مشکلات روحی هستند به مشاور و روانشناس مراجعه نکنند و یا زمان مراجعه کنند که بیماریشان به مرحله خطر و بحران رسیده است. و این در حالیه که همانطور که جسم انسان دچار بیماری ها می شود، مثلا ممکن است فرد دچار سرماخوردگی شود، روح و روان انسان هم دچار مشکلات روحی می شود. همانطور که برای درمان بیماری های فیزیکی و جسمی من به دکتر و متخصص مراجعه می کنیم و کمک می گیریم، نیاز هست که برای درمان مشکلات روحی من قدم برداریم، تابوها و ننگ و استیگمای نادرست اجتماعی را بشکنیم و برای داشتن یک زندگی بهتر و آرامتر از یک متخصص کمک بگیریم.